تصور کنین بیدار میشین و یهو متوجه میشین که هیچ مرز مشخصی میون دیوونگی و سلامت عقلی شما وجود نداره، بلکه تنها یه شکاف خیلی ظریف، نامرئی و لغزنده میون اونهاست که هر روز بدون این که متوجه باشین روی اون قدم میذارین. درود دوستان عزیزم، خوش اومدین توی اپیزود سوم کاوشی توی کتاب تبتی مردگان، اثری از کارما لینگپا با ترجمه مهران کندوری عزیز. قصد نداریم درباره مرگ فیزیکی صحبت کنیم، ما میخوایم از این متن به عنوان یه نقشه راه برای ورود به یه شکاف روانشناختی استفاده کنیم، نقشه‌ای که معماری پنهان ذهن شما رو توی لحظات بحرانی نشون میده و این اثر رو از یک کتابچه مذهبی به یه شاهکار روانشناسی تبدیل میکنه. اگه اپیزود اول و دوم رو گوش ندادین حتما برگردین و اون رو قبل از هر چیز گوش بدین. لینکش رو توی قسمت توضیحات ویدیو میذارم. وقتی این منابع رو کنار هم میذاریم متوجه میشیم چیزی که اونها به عنوان مرگ و تولد دوباره توصیف میکنن در واقع استعاره از مرگ لحظه‌ای هویت ما توی طول یه روز کاری، یه دعوای خانوادگی یا یه بحران شخصیه. توی این اپیزود میخوایم کالبدچکافی کنیم که ذهن چجوری مقابل این فروپاشی مقاومت میکنه و چرا گاهی تاریک در این توهمات رو به آزادی مطلق ترجیح میده. مفاهیم کلیدی، باردو و درمتا. این کتاب برای توصیف فضای ذهنی از دو مفهوم کلیدی استفاده میکنه. اولی باردو، وضعیت میانی و مطلق، مثل جزیره وسط دریاچه یا یه نشونه مرزی. وضعیتی که توی اون گذشته تموم شده اما آینده هنوز شکلی نگرفته، مثل همون چند ثانیه گیجی اول صبح که قبل از زنگ ساعت بیدار میشین، هنوز یادتون نمیاد چه کسی هستین، کجا خوابیدین و چه مشغله هایی دارین و فقط یه حضور خالص هستین. دومی درمتا، جوهر واقعی چیزها و یه انرژی خالص، لطیف و بیمرز از عناصر پنجگانه خاک، آب، آتش، باد و فضا یا اتر که کاملا خالی از ماده فیزیکیه. چرا عمل دیدن توی این فضا مخربه؟ کتاب ادعا میکنه که این انرژی ها و دیدارها رو توی فضای باردو نمیشه با ذهن تحلیلی دید یا درک کرد. از نگاه این کتاب نگریستن یه عمل دوگانه و تفرقه اندازه. مکانیسم ادراک به این صورته که به محض نگاه کردن به یه چیز خود رو به عنوان ناظر از اون شیء جدا میکنین. انرژی های درمتا مستقل هستن و نیازی به یه من مرکزیت یافته ندارن تا به اونها هویت بده. وقتی با ذهن تحلیلی به اونها نگاه میکنین در واقع اون تجربه بیمرز رو به زور توی قوطی کوچیک تجربیات گذشته و شرطی شدگی های خود جا میدین. تو این حالت معلق نگاه کردن نوعی تلاش برای کنترل کردنه، یعنی نگاه میکنیم تا برچسب بزنیم و احساس امنیت کنیم. تجلی خدایان صلحجو و خشمناک. در ادامه کتاب ما رو با دو دسته از انرژی ها یا خدایان روبرو میکنه که کنترل پذیر نیستن. یک، خدایان صلحجو توی قلب یا مرکزیت جا دارن و با شکل‌هایی مثل دایره توصیف میشن که نمادی از صلح مطلق بدون آغاز و پایانه. دوم، خدایان خشمناک توی مغز جا دارن و نماینده همون صلح هستن اما به شکلی بیرحمانه، انعطاف ناپذیر و بدون اجازه فرار. یه پارادوکس روانی، ما انسان ها همیشه از طریق مدیتیشن، تراپی یا سفر به دنبال صلح و وحدتیم.
برگشت به این وحدت کاهنی مثل برگشت به رحم مادر امن و لذت بخشه. اما کتاب ادعا میکنه این صلح مطلق برای ما وحشتناکه و ما از خدایان صلحجو میترسیم. چرا؟ چون ما درباره معنی صلح به خودمون دروغ میگیم. صلحی که توی تعطیلات یا مدیتیشن های سطحی به دنبالش هستیم یه صلح کنترل شده است. ما میخوایم آرامش داشته باشیم اما همچنان من خودمون حفظ شه تا این آرامش رو تجربه کنه، در حالی که صلح مطلق خدایان صلحجو دایره‌وار و بدون مرز و ورود به اون به معنای از دست دادن کامل مرز هویتی و نابودی اون من ساختگی با تمام خاطرات، افتخارات و دردهاش هست. ذهن ما توی سطح ناخودآگاه حل شدن توی کیهان رو مساوی با مرگ ایگو یا شخصیت میدونه، بنابراین از اون وحشت داره. نقش خدایان خشمناک چیه؟ از دیدگاه روانشناسی مدرن، تروما و آشوب معمولاً انسان رو بیشتر توی لاک دفاعی فرو میبره، اما خدایان خشمناک نمایانگر ترومای روانی آسیب رسان نیستن. اونها نماینده واقعیت انکارناپذیری هستند که با تمام قدرت به توهمات شما برخورد میکنه، مثل لحظه افشاگری توی یه رابطه مسموم یا یه تصادف ناگهانی که توی یه ثانیه تمام دروغ‌ها رو فرو میریزه. خشم اونها معطوف به ذات شما نیست، بلکه معطوف به اون هویت دروغینیه که برای خود ساخته این. اونها مثل جراحانی هستن که بدون بیهوشی توهم رو از روان ما خارج میکنن و لاک دفاعی رو میشکنن. مراحل تکامل مکانیسم های دفاعی، روایت روزها. این مسیر توی متن به صورت روز به روز توصیف شده که میشه اون رو مراحل تکامل مکانیسم های دفاعی ذهن دونست. روز اول فضای آبی و ویروچنه به زبان سانسکریت. پس از بیدار شدن توی باردو با فضای بیکران آبی رنگ مواجه میشیم که نماد عنصر فضاست و پدیده‌ای به نام ویروچنه ظهور میکنه. ویروچنه بودایی با 4 چهره که همزمان به همه جهات نگاه میکنه و کاملا غیر متمرکزه. در مقابل این فضای بی نهایت شفاف یه نور سفید اما کدر و تار قرار داره که متعلق به قلمرو خدایان یا دبه هاست. استعاره جوجه تیغی. فضای ویروچنه هیچ مرکزی نداره و وقتی مرکزی نباشه نقطه‌ای برای دفاع هم نیست. ذهن ما قرنها برای بقا برنامه‌ریزی شده. توی این فضای بیکران دچار وحشت مطلق میشه، درست مثل یه جوجه تیغی که وقتی توی یه دشت باز و بی حصار قرار میگیره بلا فاصله خودش رو جمع میکنه و تیغهاش رو بیرون میده. تیغ‌های ما توی زندگی روزمره همون خشم، نظرات سیاسی سفت و سخت، قضاوت‌ها و پرخاشگری‌های ما هستن. ما عصبانی میشیم تا احساس وجود کنیم. قلمرو دبه ها یا نور کدر نماد همین لذت محدود، مرزهای مشخص و خودساخته است. ما نور کدر رو انتخاب میکنیم چون فضای بی‌مرز ویروچنه برای منیت ما غیر قابل تحمله. روز دوم عنصر آب و اکشوبیه به زبان سانسکریت. توی روز دوم وارد عنصر آب و نور سفید درخشان میشیم و پدیده اکشوبیه به معنای ثابت و تغییر ناپذیر پدیدار میشه که نماد اصلی اون واژرا به زبان سانسکریت هست. جواهری شبیه آذرخش که تخریب ناپذیره.
در کنار اون اصل مؤنث یعنی بودا لوچانا یا چشم بودا قرار داره که وظیفش ایجاد انعطاف توی این سختیه. در مقابل این ترکیب نور خاکستری رنگ و تاریک قلمرو جهنم قرار داره. تله منطق و پارانویا. واژ را نماد یه ذهن کاملا تحلیلی، استوار و انتقادیه. تفکر انتقادی و منطق. این قدرت به خودی خود رهایی بخشه، اما به شرطی که با لوچانا یا شفقت، احساس و نرمش همراه باشه. وقتی ذهن منطقی ما بیش از حد سخت میشه و شفقت رو حذف میکنه، منطق به جزم اندیشی مطلق و ذهن به یه دستگاه عیبیاب تبدیل میشه که دنیا رو فقط برای ثابت کردن ایرادها تحلیل میکنه. این مکانیسم شکاکیت مفرط توی روانشناسی دقیقاً تعریف پارانویاست. نور خاکستری جهنم آتش فیزیکی نیست، بلکه همون فضای سرد، بسته و پارانوید ذهن شماست که در اثر بدبینی به وجود اومده. روز سوم، عنصر خاک و رتنسمبوا به سانسکریت. روز سوم قلمرو عنصر خاک و ظهور رتنسمبوا یا تجلی کامل ثروت، شأن، باروری و نگهدارنده گوهر برآورنده آرزوهاست. همسرش ماماکی نماد آب حیات بخش هم در کنار اونه. این انرژی نماد غنای بی‌نقصه، اما در مقابل اون نور تیره و کدر قلمرو انسان‌ها قرار داره. تله غرور و تحلیل عظمت. عظمت این خاندان بیش از حد شاهانه و بیکرانه. روان محدود و منیت محور انسان در برابر این حجم از فراوانی دچار فروپاشی میشه، چون که توی کمال مطلق دیگه بهانه‌ای برای تلاش و بازتولید من کوچک وجود نداره. بنابراین ذهن دست به یه تقلیل دردناک میزنه، عظمت رو پس میزنه تا به یه چیز آشنا، کوچیک و خودپسندانه پناه ببره. این همون نور تیره دنیای انسان هاست که بر پایه احساس غرور بنا شده. غرور در واقع فرار از عظمت واقعیه. ما عظمت واقعی یا بخشی از یه شکوه بی‌نهایت بودن رو رها می‌کنیم تا توی حاشیه امن به دارایی‌های حقیرانه، مدرک تحصیلی یا ماشین خود ببالیم و خودمون رو با دیگران مقایسه کنیم. نتیجه گیری. این متون باستانی در واقع آینه‌ای تمام نما از روانشناسی روزمره ما هستند. انسان توی هر چالش روزانه بین روبرو شدن با حقیقت شفاف اما بی‌مرز درون خود یا فضای خالص و پناه بردن به تیغ‌های لجبازی، پارانویا یا غرور سطحی دست به انتخاب میزنه. ساختارهای دنیای مدرن، رسانه‌ها و الگوریتم‌ها هم اغلب با نشون دادن اشتباهات دیگران یا نوازش دادن غرورمون همین نورهای کدر و امن رو تقویت میکنن تا ما رو توی قلمرو محدود انسانی و مصرف کننده نگه دارن. دفعه بعد که توی زندگی روزمره احساس خشم، پارانویا یا غرور کردین، میتونین از خودتون بپرسین من توی این لحظه دارم از دیدن چه حقیقت بزرگ و وسیع فرار میکنم؟ لطفاً با پایان این ویدیو توی قسمت کامنت ها پاسخ بدین تا بیشتر با هم بحث کنیم. از اینکه توی کاوش دقیق امروز ذهناتون رو با ما همراه کردین بی نهایت سپاسگزارم. اگر این اپیزود رو مفید دیدین لطفاً لایک کنید و با دوستاتون به اشتراک بگذارید و کانال رو سابسکرایب کنید و زنگوله رو هم بزنید تا سریعتر از جدیدترین اپیزودها آگاه بشین.
تا اپیزود بعدی کتاب تبتی مردگان، مکانیسم های دفاعی خودتون رو کشف کنین. بدرود.